نفس تازه نوروز مبارک باشد. چهره پاک و دل افروز مبارک باشد. همه جا خرمی و تازه جوانی بینم. چشم فرخنده و فیروز مبارک باشد. نوروز کهن‌ترین عید مردم ایرانی تبار از جمله تاجیکستانیان است و هزار ساله هاست که با قدم سبز خود کهنه ها را نو می کند و به دل میلیون ها نفر روح تازه می بخشد. نوروز عید احیای طبیعت بوده همچون جشن سال نو نیز شناخته می شود. در مؤسسه تا مکتبه رقم 8 به نام نوروز با ابتکار مدیره جوان و لیاقتمند همراقل و صدبر و با دستگیری مربیه نور و قربانای با تربیتگرندگان گروه آمادگی به مکتب با نمایش دادن هنرهای ملی از طرف تربیتگرندگان چاره‌بینی آغاز گردید. چمنها را ببخشم گلفشانی. آی مردو نشونیدم نگه نفهمیدم نگه نفره شد با او چمن گل پشود بینگر چیزا سر تا بسر خاکی وطن گل پشود آمد بهاری نازنین در این دیاری نازنین اصلا زمین بیدار شد
السلام استاد هانی مهربان، السلام ای والدینی قدردان، السلام ای کودکانی بهترم، مرحبا بر جشن نوروزی عجب، باز ایامی دلافروز آمده، بر درخشان باز نوروز آمده، غرق گل گشته سرابهای وطن، بزم گل بر پاس در باغ و چمن، نیست فرق در میان نوروز و شب، بلبلم در شاخ گل دارد درم، فصل نوروزی شما تبریک باد، هر شب و روزی شما تبریک باد، زندگانی باز شیرین‌تر شود، کودکستان هست نوروز نامی تو، باز نوروزی حیات بر کامی تو.
سرچشمه نو گرم و محبت زیبایی و نکهیست. نوروز پاکی تازگی آزادگی هم بسته به آبادی فراوانی. بیا نوروز با شادی فیضان هم بسته به آبادی فراوانی. نوروز ایامی لحظه آسمانک آسمک بوگی و با منظره های دلخواه فصلی نمایشی هفتین و هفتین و ستایشی طبیعتی نازنین است. نوروز موسیقی ترانه و رقص بازی نوای خوش و دلکش است. بیا نوروز ای پیراهنت گل، نه تنها پیراهنت گل و ثانی یک کتابی پر محبت برای اهل دین بر دامنت گل. مادر جان مه مادر در جان هدر مادر دامسه هر مشکل آسان باشد. بادی گلافشان آمده است، آواز مرغان آمده است، چوبان بیلام آمده است، آیا باران آمده است. صبحی مناره آید، خورشید عقب برآید، پرنور می نماید مانند مادر کمی نبیند، درد و غمی نبیند، نگذار تا نشیند گرده برای مادر. اصلا هم نازنین مادرم برای کش گلبرین مادر جان زمین و آسمانی من توی مادر جهانی به کناری من توی مادر در این دنیایی که به مهریست یگانه مهربانی من توی مادر سرافت آرامت با خانم دارم از راه شدم رای مادر جانی. هم زیبی چمن نوروز هم زیبی وطن نوروز در دست و چمن نوروز مبارک بود. بهار آمد گلی سبزن قطار آمد بهار آمد بالی در عالم قدسان از مادر موجودات نیست. مادر سرچشمه محبت بی‌گناه و عزیزی شخصیت بشر است. خورم آباد هست بادر سرها نبهارا میرسد آواز بلبل هر زمان از باغارا مخملین پیش هست و بلگو پشتای کهسارا. تو مادر شاستونی این جهانی زی تو باشد در عالم زندگانی ندارد مه تو پایان و همتا خوری تو تا دل مرگت غمی ما شما من صدقه آجینگایت شما من صدقه قدی کمانت تشکر بر تو ای مادر تشکر کس قدرت نداند می شود کر. بهار آمد گلی سبزه قطار آمد بده کن وقت بهار آمد.
برای مادر تو مانند زمین تنها میماند. مادر که مهربان است، خورشید خانواده است، مهر مرا مکن قدم بی چمن دل ری چمن دل ولی نباشد از رای بی مادر. سجان دل فدای یک مدای مادر و تو خشار شاید دست دای مادر. مادر حمایتگری فرزند است، مهدی به پایان حوالیشه گرم فانوسی خیالی ماست. مادر است که ما هستیم. مادر دست نزدترینی بود. کنار مادر بیسان کودکی انسان است. مادر سرچشمه حیات انسان است که از او وابسته است. مادر لایق‌ترین نعمت دنیا. آبروی اهل دل از خاک و پای مادر است. هر چی دارد این جماعت از دعای مادر است. آنچه در وصل بهیش فرمود قرآن کریم، صاحبی قرآن بگفتا زیر پای مادر است. عشق پاک مادر به مثل چشمه کوچک است که دست بیگانه را بشکند. مهر و محبتی شب زندگانی مادر به چیز برابر نمیتوان کرد. مهر به همتای مادر و مثل خورشید عالم است که به تمام عالم سخاوتمندانه نور میبارد. زن مادر شخص مقدس است. وقتی که شمای آتش نظر نهد از چشمانش نور میبارد. این نور را حیات آینده را روشن می‌کند. مادرتان باشد همیشه آسان باشد. اگر عید سان اهلی صفای و دردی شاعران گر آشنای، اگر تو چشم شاعر را بپیشد شما دیوان شعرم را گشاید. مادر در کوی صندلی بنشسته با صد آرزوی امید جامه‌ی دامادی می‌دوزد تا که رسیده آن را در قد فرزند دیده ارمان بشکند. و کنجی صندلی بنشست صفها مادری پیرم، شاید جامعی دامادی میدهی و سر نیت که رزی ته دیده در قدیم بشکنی ارما ببینی تا برنگی نو و حسن نو جوانی نو و آن دستان لرزانی شرفمند در میرم نیابد چشم کمبینه و جستن چشم سوزن را، ولیکن باز میدهی تو دسترخوان گلدیزی که ریزی معرکت در بین مردم آبرو گیری. سی دنیا نیست دنیای امیدی تو ای مادر. سفرت سفید پسرم، قلمت تیز و صداقتت نسبت شعر و مهر وطن پاینده بود. حلالت باد شیری سفیدم ای پسری شایسته. من هر قطره شیرم گویم و بهار یک قطره شیری سفید شما نمی ارزد. شیرزنی تو از ستونی قصری طلا قیمت است، ری نورانی تو از ری دنیا قیمت است. به تو خوشحاله نباشد در جهان، جای تو خالی نباشد در جهان. از قدرت دوزی سرور گر بر فلک زنم سر، تعظیم میکنم من در پیش پای مادر. روایت میکنم که خداوند نفت از گل، نش از انگبین گرمی از آفتاب، تراوت از باران، شکوه از آسمان، بارندگی از ابر، روشنی از صبح، زیبایی از بهار و خوش الهامی همدلب را قطره قطره جمع آورد و زن را آفرید تا جهان را روشن و انسانیت را خوشبخت گرداند. مادری خوشبختی تاجیک بحر ملت پیشوازا، با دعای مادر از گرد پیشوا فردی خدا داد. کس به انسان مادر آره میسدت خوشحال باشد، صاحبی تختی زبرجد صاحبی اقبال باشد. روزکی را هم بگیتی مادری تاجیک داده است، مادری تاجیک سینا لایق و بازار داده است. مادری من هم مرا زاد با هزار امید و ارمان، تا که باشد فخر ملت باند از من تاجیکستان. شکر خلق سوز مادر در حقیقت بی نظیری، تا جهان باقیش باقی آرزو دارم نمیری.